дорухонаи шифофармо доруҳои табииро ба шумо пешниҳод мекунад. эпидемияи паста барои боқувват кардани мардонагии бадан, шахсоне ки бефарзандам, хунукгирифтагӣ, по варакашӣ ва ҳамчунин барои ҳавсаларо баланд кардан, мази ҳанзал барои дарди миён, даст, по, ревматизм, равғани хелба барои хунукгирифтагии гурда, пешобдон, простатит, сангунамаки гурда, самёнванд барои иштиёҳ ва бузбала шудан. инҳо сабаб худо шифо. اکنون مرا میبینی؟ مادرم رفتند. التماس مرا ترک نکن. کودکی مثل آسمان است. هیچگاه گم نمی شود. اما بعضن از بعضی چیزها می رنجیم. سرمان را به پیش خم کرده آسمان را نگاه نمی کنیم. فکر می کنیم که کودکی امان ما را ترک کرده است. بیا همراه با آسمان نگاه می کنیم. همه چیزهای گم کرده اما در آنجاست. من به یاد آوردم. به یاد آوردن خوب است ایسی. با به یاد آورده ها زندگی میکنی و فراموش کرده ها را جستجو. تو چی خیر فهمیدی؟ فکر میکنی من اثر نگذراندم. از جانی من هم جان رفت. جان دادن زیر خاک شدن نیست. این است. بیهوده به تاکسی زنگ زدی آخر. من با این میبردم. تشکر شفقت. اما ما در اینجا جدا شویم خوبتر می شود. من خودم می روم. مایلش خودت می دانی. خانه توست. جایت تیار است. هرگاهی که خواهی نوری دیده تاجی سری می دانی.
میدانم گفتنت شرط نیست. خیریت این شام آمدم. این شام را هیچگاه فراموش نمی کنم. تو را نیست. اگر روی ایست نمیگویم. اگر ایستی رو نمیگویم. ولی این کاری تو خوب نیست. راستی گپ جای تو اینجاست. شفقت جای من کجاست؟ این محله؟ این خانه؟ با کجای میخواهی رو. لیکن در یک دل زندگی میکنی. به این هم من در دلم با خالگی زندگی میکنم. آن خالگی رو هیچ چیز پر کردن نمیتواند. شاید اکنون پر شود. آن خالگی رو هم همان داریم. آن خالگی رو تنها خالگی دیگر نفر پر میکند. مرحمت. تشکر زیاد شفقت برای همه چیز و به همه تشکری مرا برسان. به همه سلام بگو. خوب شده است. نقص مان. روی سفید. موفق باش. سفری بی خطر. تشکر. خیر خیر. دو نمود جداشوی از شوکت. یکی انسان اول از خودش جدا می شود برای آنکه اگر انسان از خودش جدا نشود خودش را نمی یابد. دویمش را میخواهی بفهمی؟ نمیخواهم نیکا. تا سحر بیماند. موتورسیکل رو به صاحبش بده. ای خدا من. پدر زود باشید زود. فهمو دخترم خواطر نشو. اومدیم در وقتش آمدیم. حالا وقت است. این طرف. پدر جون در رو خیر و خوش کرده بودیم. من شما رو بوسه کرده میروم. دخترم رفته رسیدی حتما زنگ زن. خوب زنگ میزنم. صحبت دور و دراز میکنیم. بین هم یک چیزی گفتنی دارم. در رو نگفتم که مرا از رفتن باز نگاه میدارید. وقتی که شما خوب بودید چی کارهایی که نشد چی کارها؟ نه چه شد؟ فرود آیم نقل میکنم. اسین رسیدیم. اسین در وقتش آمدن نمیتوانیم گفته طبق کف شدیم. سلام. اسین باوری داری که رفتن میخواهی؟ تو اینجا اومده زحمت کشیدید. من از همه اتون مینت دارم. اما باید روم میدونید. پدر جان به شما یک چیز را نقل میکنم. گفتم همه یک جای خانه مرا آرایش دادند. خیلی زیبا کردند. کاش که میدیدید. بشخی؟ همی خیل. من میخواستم که همه اتون رو به آغوش گرفته خیر و خوش کنم. لیکن به هواپیما دیر میمونم. ببخشید. خلبان رو ربوده جریان رو پیوست میکنه. مقلش پریدن میرود و هواپیما اینجا میماند. نه رو التماس. نقص مونید. روی سفید.
دوستان مرا در خجالت ماندید. اصلا ما در خجالتیم جناب جودت جان. اما یک طرف بیایید یگان چیز بخوریم که از گرسنگی شکمم نقاره میزند. از گرسنگی شکمم پشت پیاز در شد. کارت کمی پول داریم از آن استفاده بریم. آسمان کنده شده به زمین نمیافتد. اما که جودت جان شما هم بیایید. تشکر بچه‌ها، به شما اشتیاقی تام. من کار دارم. تشکر زیاد. خیر، روز خوش. خدا نگهدار. خیر. ای شوکت راستی گپ هممون رو تمام کردی به خدا. حالا اینقدر کاری کردمون همش بیهوده شده حاجی. بس اینقدر واهمه نکنید. پول همتون رو پرداخت میکنم. دمتون رو گیره. اینقدر لق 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 میکنید. خوراک رو زهر کرده. در حیات یگان چیز بیهوده نیست. تو باره دیدی که آفتاب بیهوده برآمده باشد؟ تینجی از نیکو من گپای تو رو بام فهمیدم. در همه چیز خیری هست جورت. خدا خواهد بخیر شود برای سلامتی تو. کارتی بانک هست گفته به اینجا آوردی. اکنون کارت رو بوسه کرده پرداخت میکنی. دیشب به تو دو نمود جداشوی از گفته بودم شوکت. میخواهی دیگرش را نیست بفهمی؟ نخواهم هم میگویی نیکو. بگو جانت خلاص. شوکت دیگرش جداشوی دو نفر است. رفتگی میماند، ماندگی باشد میرود. پیسرم اینجا پدرت رو انتظار بودی. بیا کنی. بیا. دخترها چی حال دارید؟ بله آقای امو کچی، به خدا کیف خودت. در کتک خود با 10 مرغ زندگی میکنی ها؟ آفرین. اما حال دنیا معلوم نیست. هرگاه هر چیز میشود. برای همین عادت نکن. عادت کردن یکی از چیزهای بدی دنیاست. راستی گپ عادت کردن نه، بلکه بعد عادت کردن از دستت رود بسیار بد میشود. مثلا نیستین فهما یک رو خود پرست بود، اما کم کم یک دیگر فهمی بکردیم. بار دیگر اگر به دنیا آیم کیهان نورد می شوم. بی شوخی پرواز کرده به کیهان می روم. دیگر بر نمی گردم، سیر می کنم. در کیهان حیات نیست شفقت. چیزی باشد در اینجا هست. در اینجا هستم، در اینجا. آی چی شد؟ به هواپیما دیر کردی؟ نه، خانه‌ام را یاد کردم. چای دم کردم. شکر داری؟ من به شکر می نوشم. گوش کن فکریا، روزی دویم است که تخم نمی کنی. این رو قید می کنم، با خبر باش. اما کچی تو مشغول می شوی اکین من وای کنم. این خیلی نمی شود. باری دویم است. چی گپ است؟ صبح خیر شفقت، برای صبحونه به تو سمبوسه آوردم. چی شد؟ چی گپ است؟ نمیدونم ای دختر، زرختش را فراموش کردن. من هم تنها آوازش را میشنوم. بیچاره دختر داد و فیغان میکند. شما تا حال اینجا ایستاده اید. دوید زودتر. آخی پیشی من دیوار شده اید. یک طرف ایستید گذارم. دوید زودتر نیکو. دو پیسرم چی ایستاده اید؟ دو چی گپ شد؟ پردهش رو میدروند. دو از من دور شو. آمدم امانت آمدم. شفقت التماس از جایگاه منی رو بگیری. تو برای همین پرده گلویت رو میدرونی. دخترم آخر ما رو تلخه کف کردی. باری اول یگان چیز نمیگویم. اینقدر واهمه رو برای مرغ کردی؟ آخرین مرغ است مرغ. وقتی مرغ برای خوراک میآید بسیار زیباست. بیا سحر از ایما و اشاره هایت باید میفهمیدم. برای کشادنی چشمم در بالای سرم این حیوان رو دیدم. تو باشی چی کار میکردی؟ صبح خیر میگفتم. خدایا تابا همین هم گپ شد. بیا دخترم میرم. همین افلاسیش رو هم گیر. این تنها پارو از چیزی نیست. حتی از این هم فایده هست.
الو تردگل میمونچه من پیشکشه من راستش رو بگو به درونی تو بلبل در اومدگی وقتی تو صدا برون میکنی گویا بلبل میخواند مرا با این خلقهای زیبا فریب کرده نمیتوانی تو باید مرا دوست داشتنت را اثبات کنی اسماعیل چجوری اثبات کنم جونی من مثلا میتوانی به دیدنی من بیایی چجوری بیام جونم پدرت مرا بیند بمب ببرین میترکد گفت که دخترم رو یک بار دیگر موچی کنی در دهانت ناستوف میکنم بسرم یک فکری عالی آمد حالا که تو تلفن رو بعد از گرفته ای شاید از ایمو با تو سمایل رو کنم گوش کن اسماعیل مجنون برای لیلا به بیابان رفت فرهاد برای شیرین کوه را کند تو باشی به من تنها یک سمایلک میفرستی ها تو برای عشقت همین کارو کرده میتوانی ترمز نگو تردگو من شیرانم خیر پلنگم پیشکم نرش هست کو اگر باور نکنی از فیسبوک با تو دوستی روان میکنم عشقم رو یعنی همین خیلی اثبات میکنم جونم ای اسماعیل چی کاری که خواهی بکن من به تو آخرین بار میگویم امروز به دیدنم آمدی و یا به این عشق نقطه میمونم کنکریت نه نقطه نمون اگر نقطه مونی من آب و ادا میشود تردگل جانی من اقلا حاضرش و ویرگل مون یعنی گفتنیم که مناسبتمون دوام یابد این خیل باشد من یگان راهش را یافته بالا پر برآورده به طرف شما پرواز میکنم تردگلم این خیل گپای بد رو با من نگو تمام حل میکنم همش رو حل میکنم تمام خیر تو رو میبوسم من هم تو رو میبوسم با عشق من بیمان وای این بوی شفقت باشد یا بوی نهاری؟ بله آخر نهاری خوراک الویدا با خانه است با کوچه می برایم در آنجا چی میخوریم معلوم نیست چی می نوشیم نمیدانیم اقلا با خانه خیر خوشی خوب کنیم تخم بریانی بلازت شده است این تخمی همان بربره که دیدی داد و فیغان کردی همان است از او عذر خرزار هستی حالا در کتک با دو گناهایش تو را غیبت دارد خانه بسیار زیبا شده است یعنی به شما چه خیلی تشکر گویم نمیدونم نه این کاری اتحاد است همه ساکنان محله کمک کردن اگر آنها نمی بودند این کار به آسانی نمی شد همه چیز بیهوده می شود برای چی بیهوده می شود؟ تو در فرانسه زندگی کرده ای وقتی که اینجا آمدی مردم اینجا در اول جلب می کند و به نظری تو قدیمی می نمایند البته تو اینجا تولد شدم گفته کمی به احساسات داده شده ای اما برای تازه کردن خاکستری تفتان به بیرون برآمده خنکی رو حس کنی اون وقت چی بودن دنیا رو میفهمی یعنی تاب نمیاری طاقت نمیکنی تو این خیلی فکر میکنی من انسانی هستم که با دشواری مبارزه بردم به غیر از این اگر در این راهی که میگردی دشواری نباشد تو رو به هدف نمیرساند خدا خواهد گفته‌ات بر این میشود خدا خواهد دائما میستی چی رو در نظر داری؟ یعنی پسندت میآید به معنی که مدتی دراز اینجا زندگی میکنی یعنی تاب میاری بله خدای برای چی تاب نمیارم راستی گپ را بگویم تو در اینجا یک هفته هم تاب نمیاری اکنون کشاد و روشن به تو گپ زدم اگر روی هم یکم چیز نمیگویم تنها هوسی دختر پیر شد میگویم خاطر نشو من انسانی هستم که در پای خود راستی ایستاده میتوانم به غیر از این پس از یک هفته رفتنی هم نیستم میبینم من میگویم که تو پس از یک هفته به خانه پدرت رفته نزد آتش تالار خانه دم میگیری پا بالای پا مانده دم میگیری شرط میبندی میبندم اما از اول آگاه میکنم شرطی که بای میدی بهترش نبند خواطر نشو شرطی که من بای میدی هم نمیبندم انا بربره شاهید است ایست من یک هفته گفته بسیار گفتم پیتزای فرمایش داده اتون رو آوردم جناب ما پیتزا فرمایش نداده اما از دلتون گذراندید ها کاش پیتزای با مزه می بود و گاوری نخشار میکردیم گفته نه گفتید عقلت رو خورده ای تو ما رو مسخره میکنی این خیلی نبید محترم ما با نزدیکی پیتزا خانه کشادیم برای همین یک رکلام گفته آوردیم مرحمت یک نوشی جان کنید در خانه اتون یکون کسی دیگر باشد یک ثانیه در اینجا چی گپ است باز خیر برای ما پیتزا آورده است تنها برای رکلام پیتزا خانه همون مزهش رو چشیدن میخواهید نه حالا نمیخواهم خیلی بوی خوش دارد در خانه اتون یکون کسی دیگر هست نپریمیر یکون پری ماه پیکری یکون صاحب جماله یکون میان باریکه اگر باشد او رو هم جیغ زنید آماده بچشد خدایا توبه چی گپ است مادر؟ من پیتزا آوردم تردگل خوردن میخوایی؟ ای بچه تو
نام دختر مرا از کجا میدونی؟ من از کجا میدونم؟ تنها تخمین کردم. من یک ترجمه گفتنی رفیق دارم. دخترتون بسیار بسیار با اون کس مانند است. برای همین طور دیگه گفتم. کو یک بار شبکت رو گیریم؟ اسماعیل نه این خیلی نیست. من اسماعیل نیستم. من دوینی که اویم. نام من اسرافیل. پدرم برای آنکه نام ما قافیه شود نام ما را اسماعیل و اسرافیل ماندند. من حاضر به تو قافیه را نشان میدم. ابله گوش کن، من به شستن دست نمیزنم. مالش خودش دونه چیز است، من خودم جمع میکنم. آهن میخریم، آهنی کهنه، آهن پاره میخریم. خدایا این چی گپ است؟ سحر روز آهن پاره میخریم. آهن پاره. تو همینجا من خودم میشویم. گوش کن، ما شرط بستیم، لیکن من یک شرط دارم. چی بوده است؟ هرگاه که با مشکلی دوچار شدی شوکت برداشته نمیتوانم یاری ده، شوکت کت رو یک طرف کش من چنگی خانه را گیرم، شوکت این خلطه را برداشته به بالا بیمان گفته زود مرا جیغ زده کمک طلب نکن، چاره حل وزنی رو خودت یافتن گیر. چی مشکلی باشد خودت حل کن. خواطر نشو، من همه کارم را خودم میکنم. از تو یاری طلب نمیکنم. اگر تولا هم کنم کمک نکن. خوب شرط بسته شد. چیزای آهنین نادرکاری اگر داشته باشید میخریم. تا حال در همین جاست. مرحمت. آهن پاره، آهن میخریم. ای برادر، سحرگاه تو مجبور هستی که با میکروفون داد زنی. البته، وگرنه از کجا میدونی که ما آهن میخریم؟ ببین تا حال با میکروفون جواب میدهد. یگان میده آهن پاره نداریم. تو آهن پاره داری هستی؟ نه. آهن پاره نداریم. رو به محله دیگر. شاید داشته باشی و نمیدهی. اینقدر مردگی نکن. ای بچه تو دردی سر هستی. آهن پاره، مردم آهن پاره میخریم. مرحمت. ای بچه گوش کن، اگر به آنجا بیایم میکروفونت رو به گلویت میدرارم. تمام محله آواز روده معده و گردت رو میفهمد. مایلش بیا انتظار میشوم. شبکت چی کار میکنی تو ها؟ باز با من میگوی که این کارو کردن نمیتوانی، اون کارو کردن نمیتوانی، شرط میبندی. به این حالت نگر. به حالم چی شده است؟ تو غضبت رو اداره کردن نمیتوانی، این رو میدونی؟ مثل دیوانه ها رفتار میکنی، این رو میدونی؟ آیا یگان روزی هست که تو جنجال نکنی؟ داخل ندارد. اصلا من مثل پخته انسانی صاف هستم. گاه دستم به چشم روی آدمان میرسد. مرا اصلا بسیار به اهمیت میگویم، لیکن در اصل من کودک برین پاک هستم. اما در دیدن تو به دیوانه های گذرا مانندی. من اصلا انسانی آرام هستم، اما مرا مجبور میکنند. اما با تو یک چیز رو میگویم که کی وقتی که خواهم جنگ و جنجال رو ناگهان شرخ کرده تمام میکنم. به خدا؟ به خدا. مایلش بیا برای این هم شرط میبندیم. یک هفته تماما جنجال نمیکنی، میتوانی؟ میتوانم. نمیکنم مایلش. من یک هفته جنگ نمیکنم. تو باشی یک هفته در این خانه تاب میاری. گپ همین. تمام. آهن میخریم، آهنی کهنه، آهن سوختی گوشم رو سوختی. گوشهایم در کردند آخیر. حاضر آنجا آمده ریش و گلویت رو کنده میگیرم. بیا زودتر بیا، من انتظارم. دریا دارم. فهمو در یادم هست. شد. آهن میخریم، آهنی کهنه، آهن پاره میخریم. داد زن برادرم، داد زن. آوازی فارمت همه دنیا رو گرفت. با آوازی تو چشم نرسد. حتی یک شش مقام هم بخوان تا که چرک گوشهایم تازه شود. خواندن گیر، سلامت باش، گشتن گیر. تشکر. بیا تو هم بیا. دیوانه های این محله تمام نمیشده است. آهن میخریم، آهنی کهنه، آهن پاره میخریم. از جنگ کردن در لحظه آخران خودداری کردی. در هر حالت خودداری میکنم. هرگاه آهسته شده مثل پخته نرم میشم. چنبرک در دستی من است. کسی جنگ میخواهد و دیگر ماشین سوار شود. برادر حالا میبینیم. خیر من رفتم. ای شبکت نرف. من جای راحت کرسی رو عوض کردنی بودم. در یادم است. قریب در 10 دقیقه اول در دروازه خودت گل میزدی. خیریت از کنارش گذشت. خیر تو بازدید. من خودم میکنم، هیچ گپ نیست. میبینه. خدای توبه. حالا میبینیم که کی از عهده‌اش میبراید. این در فرانسه زندگی کردن بری نیست. مادموازل خانم سین این محله آدم را فرو میبرد. ای دختر. رفتاری خوب پسندانت به حیاتم رنگ میبخشد شفقت. رفتارت پسندم آمد. باز برای چی طبعت خیره است؟ کنی بگو. سحرگاه ادبی گپ زده عصبم را ویران نکن بهار. به این همان دختر سرم را دزمال کرد. تو باشی جیج نکن. چی شد؟ تو برای چی عصبی شده یا؟ چی گپ شد؟ کن نقل کن. هیچ گپ نشد. با این شرط بستم. چی؟ فهمو مهم نیست. یک دقیقه. تو حالا با من خطا ایزاه کردی و مرا با فکرهای بد تنها میگذاری شفقت. این رو درک کردی ها؟
من گفتم که تو از فرانسه آمدی، اینجا حیات مثل آنجا نیست. با زندگی اینجا تو باورده نمیتوانی. گفتم او باشد نه، من در چی حالتی که نباشد تاب میارم. تو به من دخالت نکن، من هم به تو دخالت نمیکنم و نمیدونم. همش همین. چیکار میکنی؟ به طرف اسین پول بمانی. خدایا تبا. نه به طرف اسین پول نمیمونم. راست با خودش بازی میکنم. راستی گبرو میگویم بورا، از رفتن اسین به پاریژ من خرسند شدم. دکتر من غمگین شوم تو خرسند میشوی؟ چی ها میگویی؟ کارها جدی نشده رفتنش خوب شد به فکرم. هم اکنون تو تنها به پیش نگاه میکنی. چی خیلی یعنی با پیش؟ اسین نمیمان که تو در زندگیت به آدمانی خوب نگاه کنی بورا. این مانع اکنون نیست. گوش کن، من و تو تنها برای معیشت با همیم. درست همین خیلی سر کرده بودیم بورا، اما با گذشت وقت حسیاتمان دیگر شد. من و تو آینده درخشان داریم. در حال آرزوهای آسمانی نکن، باز در آخر غمگین نشوی. من همش را به نقشه گرفتم بورا. بین ما تنها اسین مانع بود، او رفت، دیگر یگان مانع نیست. صبح خیر شوکت. صبح خیر. صبح خیر شوکت. صبح خیر جوانان. میجو. صبح خیر شیخانه چی؟ چای بیار. صبح خیر. استاد جان بیا سهر خطی یک سلفی کنیم. ای بچه حاضر همین آهن سلفی ات رو گرفته در یک هفته تماما جنجال نمیکنی. میتوانی؟ میتوانم تمام. مالش نمیزنم. بگیر. یا تو با استاد بیمار نشیده باشی استاد. پس نکردی بیا بینم بیا. دستت را بگیر. چی خیلی بیمار؟ خیلی نمیدونم مخیم داری اول تر یکم برای دیده استم. برای همه فکر کردم که با بیمار نباشی. فکر نکن بادری. تو از پسی کار شو. تو با من خوراک تیار کن. من با ملوخای در خانه بوده میبرم. رو. خدای مایل استاد. همین طور. هواپیمایی که به فرانسه پرواز میکرد مجبور شد به اسین پرواز کنه، چون که اسین به خانه اش برگشت. شوخی نمیکنی ها؟ این خبری بهترین است. بسیار خوب است. خلاص شدیم. در حقیقت خلاص شدیم. با خدا کاریزو شده است. شوکت اسین خانه به او تیار کردم اون را معقول کرده است. بسیار معقول شد گفت. به غیر از این به همتون یک اظهاری تشکر کرد. من تشکری او را به شما میرسونم تا که اثرم ساقط شود. خب سلامت باشد. همش مایل او به سر من یک فکری اومد. اسین البته دختر خوب است، برای ما مثل خواهر است، یگان مشکلی نیست. این دختر خواندگی با مدنیت در خارج خواندگی است، شهری است، لیکن چه خیل با تو برای مرغ همسایگی میکند. حقیقت رو گفتم. متاسفانه نمیکنم. هفته آینده روزی پنجشنبه بیکار هستی؟ از بالای بام افتادی. چی ها میگویی؟ هفته آینده بیکار هستی؟ بسیار گپ نزن. من برای تو 24 ساعت وقت دارم. فهمم. روز پنجشنبه 9:30 نوشتم. ساعت 9:30 چشم و سرت رو میکفانم. تو هم به این حادثه دیر نکن. فهمیدی؟ ای باشه. خیر. برای کار. این علامت قیامت است. او تا این دمی سلامی رو یا شیشه رو باید میشکست. به این چی شد؟ بسیار عجایب است. لیکن در این دنیا همین رو فهمیدم که از همه چیزی نافهما انسان بوده است. فرمولای کالا رو میابی لیکن از انسان رو نمیابی. ای خدا خودت فهمیدی. سلامی یک چای ده در بالای سرم نیست. زود بهار در اینجا چیکار میکنی؟ دسترخوان رو میتکم اسین. فهمالی که برای چی با بالای من میتکی؟ چیکار کنم؟ در درونی خونه چنگ برخیزانم. چنگ در بالای من بریزد؟ آخر چرا در اینجا؟ چرا در حولی ما؟ با مادرم قرار دادیم اینجا مرغا نوگ میزنند میخورند. البته تو فسانچه هست، این خیلی چیزها رو نمیدونی، برداشت و طاقت نمیکنی. نه با راحت برداشت میکنم، یگان مشکلی نیست. نه به فکرم این جایها برای تو مناسب نیست. خودت تو برای چی؟ اینجا رو بین پوری مرغ و خروس است مثل فرما. بین هم سحری مرغ رو دیده خودت رو دراندی. خلاص اینجاها برای تو نیستند. اگر اینجا برای من نباشد من برای اینجا میشوم. بهار چه خیلی که میبینی عادت میکنم. غیر از این حادثه که سحر شد این یک حادثه عادی بود. یعنی من مرغ رو دیده تلخ کف شدم. هم کی در استانبول چنین شرایط زندگی دارد؟ یعنی به تو معقول شد؟ البته با من معقول شد. حتی میخوام زودتر به دوگانه‌هایم نقل کنم. ان شاءالله مرغی بربر باز پگاه هم میآید. او افتابکی من است. گوش کن اسین جان، یعنی با فکری من تو در اینجا زندگی کردن بتوانی. یا خدای توبه، تو شفقت زبان یا کردین مصلحت کرده نه؟ نه ما هیچ گل زبان یا کردن نتوانستیم. خدایا این هیچ نصیبی ما نمی شود. ای خدا.
حالا این به عقل یگان روز در هروک شده میموند، همه مرغ‌ها بر اومده میروند. شوکت باشد به اون نشان میدهد. چه زور. من چی گفتم؟ آن چیزی گفتم همان را اجرا میکنم. بله مرغ‌ها بیایید. بیایید برایید زود. ای شما کجا رفتید؟ این طرف. ای خدا. ایستا خودم میکشایم. بیایید دکتر. سلام، من از بونگاه تیبی آمدم. من دکتری اولویتون تشبلات یگم برده. کسلی قزلچه پهن شده است، معاینه میکنیم. خوش آمدید. نه قزلچه دست خطی میگذرد. 1 کیلومتر دور استد. مهمان در آستانه ایستد عیب است، برای همین آن را میپوشیم. در اینجا راست ایستادیم، با درون نمیگذاریم، با فکرم میگذاریم. مرحبا. چه خیلی کسلی پهن شده است؟ قزلچه فرانسوی پهن شده است. بیماری خیلی خطرناک، یگان جای بدنتون میخورد. نه آدمانی که بیمارند یگان جای بدنشون نمیخورد. مثلا با من نگاه کنید. مثلا در میان من خارش خیلی بلند است، برای اون که من با این بیماری گرفتار نشدم. من خلق را باید معاینه کنم. تنجی است بازقیر؟ خانم افسوس که تنجی نیست، کاش که تنجی می بود. قزلچه فرانسوی پهن شده است. در حقیقت این گپتون درست است؟ با گیپاکرات قسم میخورم که گپم درست است. من باید هر یکی شما رو در الوهیدگی از تشخیص گذرانم. این چی ها میگوید بازقیر؟ شنیدی که گلپری بیماری پهن شده است، دکتر آمد معاینه میکند. خانم گرامی، شما در میانتون یگان خارش دارید؟ نه برای آن که شما بیمارید. خدا، باید معاینه کنم. برای رعایت محرمیت دکتر بیمار به بیرون میبرآمدید بسیار خرسند میشدم. بیا بازقیر، ما برای خدایا توبه، باز این چی گپ؟ خانم باید حرارتتان را بسنجم، برای همین التماس از روی من ببوسید. تو چی ها میگویی؟ تردگل این منم اسماعیل. ای تو اینقدر شیرینک شده ای. مجنون برای لیلی به بیابانها رفت، فرهاد برای شیرین کوها رو کفاند. من باشم برای تو خودم رو همگی یک دکترکی کردم. شیرینکی من، تو اینقدر زیبایی. تو هم خیلی زیبایی پیستچه من، آفرین. بله جناب، همه مهمون خونه ما 5 ستاره دارند. نرخویشون هم به همین موافقند. بله به آفیسمون بیایید. تمام. روزی خوش. دخترها میدونم کالریش بسیار بلند است، اما تورت میخوریم. ایسی تو از کجا پیدا شدی؟ اولی سورپریز. بیا تینجی است. من رفتم اما شما رو سخت یاد کرده برگشتم. شوخی من نرفتم، از فکرم گشتم. اما قرارت قدی بود کو؟ بله اما از فکرم گشتم، بیاید نقل میکنم. نقل کن، چرا از فکرت گشتی؟ گپ زن آخر. در حقیقت رفتنی بودم، حتی به فرودگاه رفتم، اما شفقت اومد در آخر مرا راضی کرد. همین خیلی. این چه خیل شد؟ من کوتاه کرده میفهمونم. او به من فهموند که اصلا من به استانبول برای چی آمدم. او به من کمک کرد که با مادرم با اون خونه خودم رو پیوند سازم. خیریت که او این کارو کرده است. هر دوتون سلامت باشید. از این رو جای شفقت در دل من دیگر است. یک لحظه اسین، بین تو و شفقت چی است؟ این گپ چی معنی دارد؟ یعنی او با تو گپ میزند، تو نمیروی میستی؟ بله ما اینقدر زور زدیم تو روزی نشدی. یعنی یکدیگر رو حمایت میکنید، دستگیری میکنید. بینتان یکان چیز باشد با ما بگو دوگانه. یا خدای دخترها، در بین ما چی هم میشود؟ میدونید که پدرم ما رو به همدیگر امانت گذاشت، ما باشیم همدیگر رو دستگیری میکنیم. همش همین. فهمو، یعنی در بین شما هیچ چیز نیست، همین خیر؟ نیست. تو بین ما چیزی نیست میگویی، اما به نظر من بینتان چیزی هست، پنهان نکن. بله باز او تو رو دیوانه کرده است. این خیلی عیب است. معلوم که شما ما رو پزمان نشده اید. به خدا من با شما بس نمیکنم، به چیزی که خواهید باور کنید. هوش و خیالم در این تورت است. این رو یک قهوه سفارش ده، زودتر این تورت رو خوریم.
ای اسماعیل پیتزا فروش شده آمدی پدرم تو رو فوتبال کرد اکنون چرا دکتر شده آمدی فوتبال یک طرف استاد با این بیس پراویلا هم کند از باری تو نمیگذارم تردگل لیکن با این بیس پراویلا کند شاید از باری تو گذارم با ما کردن لازم نیست معاینه تمام شد؟ دخترم یکان بیماری داشته است دکتر؟ من به شما یک خبری خوش و یک خبری بد دارم مثل سریال های نورانگیز فیلم بله خوش خبر این است که دخترتان با قزلچه فرانسوی گرفتار نشده است خدا را شکر خدا را شکر خبری بدش این است که دخترتان بر روح افتادگی گرفتار شده است این را ما میدانیم بله این را ما خودمون میدونیم ولی با ما بگوید که چخیل از این حالت او را براریم مخیر اصلا برای چی دخترمون رو افتاده شده باشه برای چی هم میشد با او فشار میارید من تخمین میکنم که این دختر با یک جوان زیبای عاشق شده است آن جوان هم با این دختر عاشق است ولی شما با ازدواج آنها راه نمیدید برای چی نمیدید من نمیفهمم آن بچه آواز زیبا دارد رباب می نوازد کار بار دارد شما باز چی میخواهید با آن بیچاره چی قصد دارید آخر اسماعیل فکر تکامه پرتویا یک لحظه خیر چیزی طبیعی گفته دادو میبینیم انشالله ضرر نمی کند ماتیلدا دری حولی برای چی کشوده است آواز اینها نمی براید کنی ماتیلدا به خانه درو درو میگویم کش ماتیلدا کش امو کچی باربارا در کجایی در کجایی نه باربارا میبخشی دخترم سهر به تو داد زدم بخشش میپرسم بیا رو برو گپ میزنیم برگرده در کجای داخل به این محیطی سبز برگرده اینجا بیا امو کچی بسیار کاری خوب کرده پدرش را مانده دخترم به کجا می رود پدر من اکنون فهمیدم که چرا شما مرا به شفقت باور کرده امانت گذاشته اید یعنی او دیوانه است راست میگویم او دیوانه است اما برای عزیزانش از دستش چیزی که اوید میکند اسین یک مسئله دیگر است نمیدانم چه خیلی با تو گویم باز چی گپ است پدر به من میگویید اسین اصلا تو با شوکت جناب جودت مهمانی آمد او پاسکال خوش آمدی چه حال داری؟ من خوبم شما خوب هستید؟ خوبم تشکر چه حال داری پاسکال؟ خوبم خودت چی؟ خوبم مرحمت گذار تشکر مرحمت اسین تو به پاریس نرفتی؟ چرا رود پاسکال این چیه پس آخر پدرش را مانده دخترم به کجا می رود شاید شوکت خورسند هست اون نمیخواست که تو بروی همین خیل البته با من او رو دور گفت من با تو دروغ گفتم وای من این را نمیدونستم شما چیزی گفتن میخواستید پیش از اومدن پاسکال درباره شفقت نه در این باره بعد گپ میزنیم بعد صحبت میکنیم پاسکال تو با فکرم از پس همون خزینه میشوی من آمدم که در همین باره صحبت کنیم mazlum, gönlü de zengin. Yazgısı mazlum, gönlü de zengin. İçimizden bir güzel abi. Yazgısı mazlum, gönlü de zengin. İçimizden bir güzel abi. İşte adalet bekçisi, işte çekemez kaprisi. Sevdası mahallesi, geçmez selamsız ahalisi. Kötüsü ve iyisi, refleks bin kat gelir bak. Dikkat, delikanlı şefkat yerimden. Yazgısı mazlum, gönlü de zengin.